السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد بزرگوار جناب محمد انصاری، من عبدالجبار هستم از تاجیکستان. من تشکر میگم استاد عزیز به خاطر این خدمتی که برای ملت تاجیک انجام میدهید و به داد ما مظلومین تاجیک میرسید و من خیلی از شما منتدار هستم و حتی من از اون آگاهی که از طرف اون عبدالله محقق نسبت شما شد من منظرت میخوام. والله استاد وقتی که اون بی‌ادبی نسبت شما میکرد من خیلی تاسف میخوردم، حتی از تاجیک بودنم شرم کردم که چگونه یک تاجیک دیده و دانسته